بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، در آستانه فرارسیدن عید سعید اضحی هستیم. ما در خدمت شما هستیم. شما میتونین که ما را انتخاب کنین به عنوان پل ارتباطی. البته نه این پل ارتباطی، وضعیت این پل ارتباطی کمک گدواد است. به عنوان پل ارتباطی انتخاب کنین. ما ذبیحه هایتان ان شاء الله در کمال امانت داری در ولایت مختلف افغانستان اجرا میکنیم. باز گوسفند، گاو. از ما امروز آمدیم به ولایت زیبای پکتیا، آریوب زازه، یک منطقه شد به نام خیر من اگه اشتباه نکنم. اینجا ما بتانیم گوسفندهای خوب گیر بریم. روی صفحات شما لینک ها مشاهده میکنین، شماره تماس در خدمت شما است و همچنان داخل وبسایت ما شوین و از این طریق با ما ارتباط برقرار کنین. ما در کمال امانت داری این وظیفه را اجرا خواهیم کرد. و السلام علیکم و رحمت الله.